تابلو می‌بینید داره میچرخه سفید سمت راست. شما حساب کنید انتخاب با خودته. هر کس از این دو از ما سال پیش حتمه خیر شد بابا یه چی ترس بابا اینو ببینید به فرهنگ کافه رسون بریم خوش
ساعت چند باره؟ من خودم 4 روزیه. من نمیفهمم شما Hier, Menschen,
مثلا ولی این در هم حواسی نکاشی این در که میگیم این حواسی از خود شما که حدود سریع با هم رفتیم صحبت کردیم اون تابلو می‌بینی داری چرخ سفید سمت راست. آره یه دو تا مغازه بود. الانم من رفتم. آره تیم چی بچه‌ها